اساس پیدایش مخلوقات از دیدگاه آخوند رافضی. نور امیر المؤمنین شکافته شد. فتق نور اخی علی خلق منه الملائکه. همه ملائکه خلقتشون از نور امیر المؤمنینه. الله متعال در قرآن به صراحت اعلام می کند که ملائکه قبل از انسانها آفریده شدند، آنجایی که می فرماید وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قال إني أعلم ما لا تعلمون. آنگاه که پروردگارت خطاب به ملائکه فرمود همانا من میخواهم بر روی زمین خلیفه‌ای قرار دهم. ملائکه گفتند آیا میخواهی کسی را در زمین بگماری که در آن به فساد میپردازد و خونریزی میکند، در حالی که ما به تسبیح تو میپردازیم و تو را تقدیس میکنیم؟ الله فرمود همانا من چیزی را میدانم که شما نمیدانید. این آیه خود دلالت بر این دارد که ملائکه قبل از انسانها آفریده شدند. الله متعال در مورد آفرینش در چندین جای قرآن توضیح داده. چرا یک مورد درباره خلقت ملائکه از نور علی سخن به میان نیاورده است؟ چنانکه می‌فرماید الذي احسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الانسان من طين. ذاتی که هر چیزی را به نیکوترین وجه آفریده و آفرینش انسان را از خاک آغاز کرده است. با هم ببینیم که بقیه مخلوقات از نور چه کسی آفریده شدند. نور دخترم فاطمه رو شکاف، آسمون ها و زمین ها رو خلق کرد، لذا مهر فاطمه بود همین زمین. نور فرزندم حسن رو شکاف، خورشید و ماه رو خلق کرد، حالا این خورشید و این ماه بماند. و نور حسین رو شکاف، خدا بهشت رو خلق کرد. بینندگان گرامی، این است دین رافضی که همه چیز از نور علی و فرزندانش آفریده شده. تمامی آیات قرآنی در رابطه با علی و فرزندانش نازل شدند و صدها خرافات دیگر. آیا به نظر شما اینها افراط و غلو در مورد امام علی رضی الله تعالی عنه نیست؟ علی رضی الله تعالی عنه در نهج البلاغه چه زیبا می‌فرماید: دو گروه در مورد من به هلاکت می‌رسند، یکی آن که در دوستی من غلو کند و دیگر کسی که در دشمنی من. آیا بهتر نیست به جای این خرافات دنبال رو راه علی باشید که همان راه قرآن و سنت و راه صحابه است؟ آیا وقت آن نرسیده که شیعیان محترم چشمهای دلشان را باز کرده به توحید برگردند و به امت بزرگ اسلام بپیوندند و پشت به خرافات نمایند و مانند سایر مسلمانان دوستدار علی و اهل بیت باشند، بدون اینکه در حق آنان غلو کرده گاهی به حد خدایی برسانند و گاهی آنها را نور آسمان ها و زمین بدانند؟ سوال دیگر ما این است که چرا در این روایات ذکری از رسول الله صلی الله علیه و علی آله و سلم نیست؟ آیا ایشان هم از نور علی و فرزندانش آفریده شدند؟ آیا انبیاء الهی هم از نور علی و فرزندانش آفریده شدند؟ آیا آبا و اجداد علی هم از نور او آفریده شدند؟ چطور است که پدری از پسر آفریده می شود؟ الله متعال در قرآن در جایی می‌فرماید ما انسان را از گل و در جای دیگر می‌گوید از خاک و در جای دیگر می‌گوید از آب آفریدیم
که جمع آنها می شود آغشته شدن آب و خاک و تبدیل شدن به گل، اما هیچ جا نگفته ما انسانی را از نور آفریدیم. حال آیا علی و فاطمه و حسن و حسین انسان بودند یا خیر؟ و این هم داستان خیالی نورافکنی از زبان آخوند رافضی. خوب ببینید، هر زنی بخواهد به خانه شوهرش برود میخواد که بالاخره از خودش یه چیزی نشون بده، یه جهیزیه‌ای نشون بده که من اومدم در خانه شما این مسائل رو آوردم. فاطمه زهرا سلام الله علیها خوب جهیزیه اون زمان رو نشون دادن، در حدی نبود که بتونه بیان بکنه. فاطمه میاد اینجا مقام معنوی خودش رو میخواد به علی نشون بده. میگن این روسری که بر سر داشت یه مقداری بالا برد، نور پیشانی فاطمه فضای اتاق رو گرفت. خوب علی علیه السلام هم در مقابل میگن که بیاد به اصطلاح از معنویت خودش هم نشون بده، یه مقدار امامهش رو بالا گرفت. نور پیشانی فاطمه، نور پیشانی علی ابن ابی طالب علیه السلام، نور پیشانی فاطمه رو تحت الشعاع قرار داد. بله. چندین بار این مسئله تکرار شد تا فاطمه میگن روسری از سرش برداشت. امام میخواست امامه رو از سرش برداره، یه وقت پیغمبر خدا دست علی رو میگیرد، میگه علی جان دیگه امامه رو از سرت بر ندار، اگر برداری نور سر شما به عرش اعلی خواهد رفت و فاطمه من در اینجا شرمنده میشود. بسیار خوب.